سخنی پدر به فرزند. گوش کن حرف دلم را، تا کنون دانا شدی؟ یک زمان کور بودی، امروز اگر بینا شدی؟ من کلان کردم تو را با صد امید و آرزو، چون کلان گشتی دیگر بی یاد و بی پروا شدی. کشتی آداب و عقل دادم که از دریا گذر، خودسری کردی چو خنعان، غرق در دریا شدی. ای بسا خواستم که باشی صاحب نام بلند، آه و افسوس میخورم که صاحب دنیا شدی. گفته بودم میشوی از سای دست پیریم، وا دریغا بعد مرگم در سرم اسا شدی. هیچ پدر رنج پسر هرگز نخواهد در جهان، ای پسر گوشم